Hw16 ساعتش الان میتونی باز کنی. رفتم مشتری چیزش کار نمیکنه، تاچش کار نمیکنه، میبینین که اصلا هیچ تاچی وجود نداره. خب میریم که درستش کنیم. همین داریم از این گوشه شروع میکنیم به باز کردنش. خیلی راحت باز میشه. پیتزا رو میندازیم وسطش، یا میتونیم با ناخونم، حرکت خوبیه. کنارها رو باز میکنیم. بدون اینکه گرمایی داده باشی. شما میتونی از گرما میتونی استفاده بکنی، خیلی راحت در میاد. من بدون گرما در کنم نمیزنم که بتونم بچسبونمش، راحت بچسبه، اذیت نکنه. من میگم که چرا از اینجا شروع نکردم به باز کردن، الان بهتون نشون میدم. یه کار خیلی خطرناکیه که از اونجا شروع بکنیم. بعد دورش رو آزاد میکنیم، چسبه، راحت باز میشه، خیلی راحت ببینیم باز میشه. بعد این داخلشه، به محض اینکه اینو برمیگردونیم، به محض اینکه این باتری رو در میاریم، میبینیم که سوکت تاچش دست نشده. باتری رو جدا میکنی و این سوکتش که میبینین، این سوکت تاچشه. شروع میکنیم به باز کردنش. این پین رو باز میکنیم و کشویی به همین صورت میبینیم که جا خورد. از باتری میریم سر جاش، اسکرین رو میریم سر جاش و میبینیم که کار میکنه خیلی راحت. همون با در اومدن اون سوکت ذره شل و شروع به تاچ نکردن میشه. همون باعثش همون، دیگه چیز دیگه ای نداره. چسب رو دورش میزنیم و دور اینجا میزنیم و بعد LCD رو به خاطر همین میگفتم که چرا از اینجا باز نمی کنم، چون فلت های LCD و تاچ از اینجا رد شده، از این پایین رد شده. موفق و پیروز باشید.